دوستا و قمای سلام. چند روز پیش در سوشل میدیا یک ادورتایزمنت پیش چه متیر شد که منیزو کسته یکم زی نوجوان قومای از موکی عالم دین است. اونا گفتت ما یک علمی سمینار گفتگونم، لیکن منیز ادورتایزمنت کسته که دلچسب گپ زده و کسته گفتت که انسان ها کسته مغزایشی از معلومات کسته پور است، لیکن دلهای از نکسته از معرفت خالی است. ما کیوریس شدم و خوشحالم شدم، از این لحاظ کسته خوشحال شدم که اگر علمای دین از مو کسته مطلب لازمی نیست که خالی علمای دین از مو باشه، اونا از مو که مطلب قد دیگه شعبه های زندگیم که تعلق داره اونا که علمی سمینارات بگیره، این برای معاشره از مو کسته بسیار یک پازیتیو امپکت کسته مینداخته. یعنی سطحی فکری مردم های از مور کسته بال نمو تیست شیر کسته لیول شیر بالم رمزه خاطر ما خوشحال بدم. امروز قدرتی کسته ویدیو از نار وش کدم و ما مشتاقانه ششتم تو کدم خو چی علمی گفتگو میشه، چرا که مو کسته تشنه علم است، مو یک طالب علم است که پرو مرخ کسته طالب علم مومنی هزار جار کس کسته بوگه هر کسی گو خوب نقطه علمی کسته داشته باشه مو یاد میگیری. مو دغمی گروه بندی یا دغمی اوریجن یک آدم کسته یا مثلا تعلق شی قد کدام اهل فکر است قد زنمو کار نداره، مو قد امزو علم را کسته برید. بس ما کی گوش کدوم بس مری تر لگید که یاره اگر چی نامش مطلب علمی سمینار است، لیکن نیکسته امو تقاضای انصاف را کسته پورا نمونه. یعنی مثلا کسته یک عالم دین مثلا قد لباسی دینی کسته ظاهر مشه و شما خبر هستین که منی علم کسته تمام کلان گپ شیمی است که مگه یاره قد خود تو باید مخلص باشی، قد مردم کسته تو باید مخلص باشی و تو کسته باید دروغ نگی دیگه نه، خاص طور پر اورم عمدن دروغ نگی، اورم منی مجمع ششته تو کسته باید دروغ نگی. بس مسئله ترسته که در انگلیسی یک گبرم مگه مطلب مگه تو کسته چیزی داوت را کسته تور بیدی ما و لفظ کسته د ذهن نما که مات کسته ما مگم بس بنفیت اف داوت را کست. خب به هر حال شما خودم خبر نگر تو بله استیج استاده مشی یا فر مثال رنگیز مورن تا روی دروی کیمرا کی استاده مشی خرنگی لکایی ورینی نه رنگی رایتینگ ورینی است. خودم خبر است که در انگلیسی یک مقوله است که مگر ریل رایتینگ از ری رایتینگ نه، مطلب تو اصل لکایی مو است که تو دوباره لکایی چرا خود خبر تو که اول نه لکایی نی زین تو شاید خیالات تو که است منظم که است نباشه، خیالات تو ارگانایز نباشه، بزمزو خاطر که است میتونه منیز یک گلوگ ریپیتیشن باشه، میتونه کسته یگو تاریخ اسپیش تو گډوډی شنه، یگو نام اسپیش تو گډوډی شنه. بزمزو خاطر تو دویم نه د فکی تو لکاینی تو کسته کوشش نکی گراماتیکل غلطیای خو برو بدر کنی، ریپیتیشن تو برو بدر کنی، خیالات تو مزید کسته صافتر مشه، سیم نه د فکی لکاینی مزید بهتر مشه، مزید بهتر مشه. مطلب تو یک گلوگ کانشان مطلب منتی نی بزوات تو کسته هر د فکی تو منی تو ریفاین مشه. لیکن د وقتی که تو روی دروی استیج استاده مشه یا فرم سال روی دروی کیمرا مای تو یکی شانس داری. از بعضی امزو خاطر اسپیش انسان که است غلطی موشه، مثلا تو میتونه اسپیش تو نام گډوډ شونه، اسپیش تو تاریخا مکسب شونه، یا گو چیز زیاد تو بوره یا گو گبر تو میخواستی بگی اوتم د زین تو نمای وقت تقریر ختم شد تو اسپیش کیمرا پشت او مگینی گبرم ما گفتنی بودم لیکن ما کستنی کبار گفتنی تنست. امزو خاطر وقتی که انسان که تو گوش منی مثلا کسته ویدیو غلا چیزار که تو گوش منی یا آدیو که گو انتریور تو گوش نی تو مطلب موگی دیگه آدم بعض وقت سنتنسایش نامکمل بعضی خود بار ریپیت نه چرا که مو تیم که درو گپ میزه مو تیم درو سوچ منه بازم خاطر تو بنفیت او داوت دادم میتونه. لیکن یک وقت اگر تو مینگرنی که یک آدم مسلسل یک غلطی را یا فر مثال کس بار مونه بس تو کس سوچ نیاره می خو قصدن خو نمونه. بازم خاطر ما ویدیو از نار کس کی گوش کدوم دیگه مطلب د زین از ما مات که مثلا صحیح مطلب کار خوبه که مطلب یک علمی سمیناره مطلب خدمت قومی است، خدمت مذهبی است، لیکن مسئله درسته که منی یا اولنه حسیش منی مقدمه یک بلوک کلان تاریخی غلطیه یک بلوک دعواها شد که اونا کس از لحاظ تاریخی صحیح نیه. بازم خاطر کس ما گفتم خوب ما کس باید جواب نه که مطلب جواب زور بدم، مقصد از منیه که ما خدا نخواسته بگم ما تو که زیاد یاد دارم یا مای تر بگم که نه مطلب
عقاید مردم کست غلط است نه مقصد از منی که ما بله عقاید که در نظر از ما خود مذاتن کست مردم روش کدام که مثلا کست مذهب منی زندگی از بسیار کلان کردار داره خاص طور پر که مردم منی کرایسیس مردم منی ناجوری ما عیسائی کست کلوش کدام اینجی مردم شرکت که مطلب هلپ منه که مطلب یک لایف دیسپلین داشته باشه ارگنایز داشته باشه یک اخلاقی زندگی کست داشته باشه من خاطر فواید مذهب منی زندگی مردم ما اوش کدام خبرم و من خاطر ما هر کس را مثلا کس ما دزی حق قائل هستم در عنوان فرد هر کس حق داره که هر عقیده هر چیز که مطلب منی زندگیش بهتری میره پرکتیس کنم لیکن چرا که ما وقتی که یک انسان مایم گیار ما در عنوان علمی سمینار مایم بازو قصدن باز چیزار کس یا پوت مونه یا نموگه یا اور غلط بیانی مونه بازو مطلب ازو چیز میشه مطلب ازو است که او بچای خاص طور پر اونایی که میان سال یا مطلب کټه اونا خو چیزار سرش خلاص میشه لیکن اولادای ریزه فرم سال 14 15 سال است اونا خو علمی نه خواندن دیگه راست گبی است که مطلب اونا اکسپوژر ندارن در این چیزا کسته بازم خاطر اگر تو کن که یک آدم دمانی لباسی عالم دین کسته مایا او مگه یار می ارگب که مگه راست مگه چرک و اعتبار نه دیگه مگه یار می آدم خو تبلیغی زیر مونه که یار تو باید صداقت داشته باشی تو باید راست گویی کنی خب باز امزو خاطر کسته منی زو اول نه ایسیشو کم تاریخ مگه منی زو تاریخش در نظر ما یک بلوک چیزا کسته باید دور تصحیح شونه امزو خاطر اول نه ویدیو از ما کسته مقصد اینه که تاریخی گواهی که در نظر از ما صحیحه اونار کس مو باید تصحیح کنی تاکه مو لیول فکری مردم کسته تا نپرنه تاکه مطلب تو لیول فکری مردمای آدینس از مو کسته بال ور چر حصے معاشری از موسته یک ازی گب از ما کسته یک ازی ویدیو ارک ما جوړ مقصد چن میسته دویم باز چرکی مطلب ویدیو دوران چه نیکست کسته ما یک 5 سوال دارم که مطلب سوالار کسته بشریت از عاجز است یا مغرب کسته از جوابای کسته عاجز است دیگه اونا کسته سوالاتی الهیات است ما کسته ور کسته د نیکست ویدیو ان شاء الله کسته شاید ما نیست به زور کسته بگم یک دونه دو دونه سوال شد د نیکست ویدیو بگم بس دیگه سوالاش کسته د نیکست بگم شاید ما کوشش نمونی سه دن ویدیو کسته شیر کمپلیت کنم بس من خاطر لا لیکن تو منی چیکار میشه دیگه بازم خاطر این ویدیو کس ما پیش از اینکه تایم شما مزید کنم میش کس تاریخی چیز است خب موری شما کس ویدیو تو که انترنشنال کی شما مر بلیزم الزام دین که یار تو غلط بیانی کردیم خاطر ما گم شما ویدیو رم تو کنه قبل مر کوشن ورم تو کن تاکي کمپیر کنه که اگر گوجه ما غلط بیانی کردم بگین که یار نه اینی گبو نه گفت تو کس اسپیشل جوړ کړي خب تاکي شروع منا اول نه گب کیو درو مگه ساینس را یورپ از اسلام دوزیکت ما دوباره میگم مگه ساینس را یورپ از اسلام دوزیکت این از لحاظ تاریخی صحیح نیست این مطلب یک غلط بیانیه دیگه اگر شما در دور از امیر بگیرین که یک ساده گوگل کنین گا پیش چمشم کسته پورا چیزش کسته میره لیکن ما کسته کار شما کسته آسان منم خب شما خودشم خبر هستین که اسلام که ماده نیشیره 1400 سال شده تاریخ هجریش دیگه بعد از هجرت حضرت محمد تقریبا 1400 سال شده و شما کسته ایرم خبر هستین دیگه از او پیش کسته حضرت عیسی علیه السلام که ماده دین عیسوی که ماده یعنی شما خودشم خبرین دیگه تاریخی که بعد از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام نمیره یعنی الان 2025 است یعنی 2025 سال تیر شده از پیدایش حضرت عیسی علیه السلام و شما خبر هستین که حضرت عیسی علیه السلام زمان پیدا شد و زمان در بیت المقدس موجوده کسته اونجی کسته زیر دست رومن بود و شما ایرم خبر هستین این تاریخ هست که شما خودشون خبر هستین و شما خبر هستین که رومنز کسته روم کسته او کسته یک کلان حصه جرمنی گرفته کسی کلان حصه فرانسه گرفته یک کلان حصه بریتانیا کسته گرفته و اونا کسته مردمای فرانسه و بریتانیا و مردمای جرمنی را اینار کسته اونا باربریانز میگفت یعنی اینار کسته وحشی میگفت و چرخو مای چری گبر کسته برایش میگم از خاطر جو میگم که این موقع یورپ ساینس را کسته از اسلام دوزی کرد ما شما درو میگم او زمان که حضرت عیسی علیه السلام پیدا شد او زمان کسته روم د اوروج بود و یورپ کسته دو حصه بود یک حصهش سیویلایزد بود یعنی د حساب رومانز بود و دیگه حصهش کسته باربریانز بود یعنی وحشی بود علی آقای احمد کاظمی کسته ای اشاره طرفی کی مونه اشاره کسته طرفی
وحشی حصه یورپ کستمونه. الان که سیویلایزد حصهش کسته و از اسلام پیش بود، از عیساییت هم پیش بود، از یهودیت هم کسته اونا پیش بود. یعنی شما توقعین که از رومانس کسته پیش مطلب کسته اونجا یونانیا بود و شما هم خبر استین که یونانیا هی کسته بنیانگذاری کلان ساینس هستن. نال مثلا کسته بنیانگذاری بیولوژی هستن، کیمستری هستن، فیزیکس هستن، میت هستن و شما خبر هستین که مدیسن دوایی از اونج کسته جوړ شده و شما خبر هستین که تاریخ را کسته که می تاریخ نویسی که شدن آغاز شکسته از اونج کده. فلسفه خواست تمام کټه گبی فلسفی بهسار منه فلسفه شما خبر هستین سه کټه نام شي. مطلب شما خود شما خبر هستین که ارسطو، افلاطون و سقراط کسته ما ترتیب شو الٹا گفتم اول سقراط هم عادت باز افلاطون شاگرد چه باز ارسطو کسته شاگرد چه. لیکن پیش از سقراط هم کسته از او پیشم کسته اونجی فلسفرا کسته بودن. پیش از او کسته پری سقراطیک ایریا هم کسته اون مردم بریش کسته موگه. خو شما خود شما اندازه دین او زمان که اسلام اید نبودن، عیسایت اید نبودن، یهودیت الله نبودن، ادیان الهی اید نبودن، ایر که ما درو میشناسی از اونا که پیش تمام از علوم اونجی د وجود ماده بوده. د کجا؟ د منی یونان قدیم. باز امی کسته اینا کسته موره و سیاسیات هم که ممکنه کبی دموکراسی که میزدین هو هم کسته بحثاش من شده، اخلاقیات هم من شده، دراما و چیزام کسته مزون جلا جور شده. آرت هم کسته مزون کسته بونه. آرکیتکچر مطلب اولین ترین شهرهای خوشنمای تانوز شهرهای شاسار شسته. تانوز مردم کسته انسپایر نه. تو خیلی چیز را کسته او کسته زغول گم منه. اینج اسلام اید نبوده، مسلمان اید نبوده. مسلمان چیز که عیساییت نبوده. عیساییت تو ویل یهودی الله نبوده. دیگه تو اون مردم کسته جور نه، اونا کسته بسیار مردم زمان کسته د اعلی ترین سطح سیویلایزیشن انسان کسته اونها بودن. باز امینا کسته اینا رومانس کسته میگیرن و رومانس کسته امینا را مزید کسته ترقی میده. پس این غلط بیانیه که مطلب مو بگی اونا مگه کسته یورپ کسته ساینس را کسته از اسلام دوزی کرده. هر کس ساده چیزی که باشه ای کسته خبر است. خب دویم کبیرم شما خبر استین وقتی که مطلب اسلام مایه بازو کسته که مطلب د عروج مایه بعد از حضرت محمد بازونا کسته ایران را میگیره و روم را میگیره. شما خبر هستین که ایران موزلیازی علمی کسته بسیار ترقی یافته بوده. مطلب پورا اکثر مردمش نخواننده بوده، لیکن مو اشرافیش کسته از لحاظ علوم کسته چه خاص طور پر منی مدیسن و منی زی چیزا کسته زیاتر بوده. باز امروز خاطر وقتی که مسلمانان روم و قچزر کسته یک حصه روم را میگیره و ایران را که میگیره اینا کسته کتابای از نار ترجمه مونه در عربی و از منی تراجم از ناکسته اینا کسته او بحثای فلسفی نر کسته اونا دیسکور منه. از تروی از ناکسته از تروی تراجم از ناکسته اونا ریاضی یاد میگیرن. از تروی تراجمی که اونا کسته مونه اونا کسته فلکیات را یاد میگیرن. از تراجم از ناکسته اونا مدیسن دوایی را کسته یاد میگیرن. از تروی چیزی از ناکسته اونا کسته تاریخ نویسی یاد میگیرن. یک بلوک چیزار کسته اونا از تروی تراجم مای. باز امروز خاطر کسته یک بلوک مسلمانا کسته خودشون خبرن یک کلان حصه تقسیم بندی شدن. اشاعره معتزله شما خبرن یک بلوک بحثای اونا که بحثا کی کردن او بحثا کسته از گریکس هستن. خب اول خو مطلب یک گپ شد. خو اینال دومنه تاریخی غلط بیانی که اونا آقای چه زمانه اومگا مردم یورپ کسته بسیار میله بوده و شما کسته او مثال زیر میده که مثلا فرانس کسته مردمایشی یک قص کلو که از خاطر زی د اتر مشهور چر کنه کلو میله بودن مزمزو خاطر نه کسته اتر بلی زی میده که مطلب بوی جان خور کسته چیزا کنه. دوباره کسته ما شماره غلط بیانی میگم دوباره اون موگه بسته مطلب اونچ کسته یورپ دو حصه بودن. یک حصهش کسته مهذب بودن، یک حصهش کسته باربریانز بودن. ها او حصهش کسته میله بودن مثلا کسته. لیکن شما خودشون خبر هستین که امروز هم شما برن آثار باستانی که رومانز در جای خشتن در خود ایتالیا اشتن یا در خود ترکیه اشتن در لبنان اشتن در سوریه کسته اشتن شما کسته برن توخ کن. امروز کسته یا در مصر کسته اشتن شما کسته برش برن توخ کن. اونا کسته از بلی قوا کسته آو رسانی داشتن که میمادن در منی شهر کسته. علاقیخ کسته حوز داشتن، منی خانه کسته حوز داشتن. باز از خودون کسته پراپر غسل خانه داشتن، غسل خانه چیزا داشتن. از خود کسته پراپر پیخانه داشتن. از اون پیخانه که سیٹ داره تو کسته دبلیش کسته میشنی. یعنی از لحاظ صفایی اونا کسته بسیار پیش، یعنی چند هزار سال پیش اونا کسته پراپر پیخانه داشتن، پراپر حمام داشتن، پراپر آب داشتن که آب بایه
الشهر دمنی یعنی دمنی خانیش کسته باید او پراپر کسته. لیکن در مقابل از او کسته مو بیری از خود کسته امروز کسته شما کسته بشین سوچ کن. در مقابل از او مردم امروز مردم از مو کسته این ما مطلب شما رو درام میکنم این مطلب ما مردم عذره رو میکنم امروز که امروز است شما در درجات بورین ما خو نرفتم لیکن ما تازه کسته مثال ترامو سفرنامه یک دنه انگلیز را کسته خاطو انگلیز کسته میخوانم اون گفت مطلب تو که فزمانی بامیان که برو درشنی منی مثلا تو د کندی جاگه که مثلا تو بوری مردم کسته آوی چیزا نداره شاور نداره نال مثلا کسته تو کسته مردم مور دیگه منی دریا مریا کسته خصوصا دیگه نال مثلا منی اوتلایشی کسته یعنی اوتل دیگه تو منچ کی مور میشنی مگه کانسپتی حمام نیه تصوری حمام نیه امیالم یک بلوک جای کسته د منی زوجه مردم د کجا مور مردم بریزی کی رستوران بریزی کی ده بخشش باشه برای قضای حاجت کسته اونا د دشت مور کسته میشنه بس قد قلوخ کسته صافنه و ای ازرم است و قوم است ای خو برو افغانستان تو بگی خو خیر غریب من پس منی خود پاکستان امروز شما د پنجاب د سند منی دیهی علاقه کسته بورین مردم کس چیکار نه مردم ولی چرپای خاموشن سوبگا خاتونوش مرتکوش مور دونه چیز دمنه کیتی تمام جایی که من سوزی کشتنه سوزیا منی سوزیا کستم مورن اون چی کست قضای حاجت کده بالشته کست تا خانه خما امروز کست غسل خانه پیخانه مردم نداره منی دیگه علاقش خورم تو بور منی شهر تو کو منی خود کویته امینش که شما زندگی نمینش که علمی سمینار کستم شه شماش کردن که نالی دیگه امین مریم آده امی علمدار رود مشمور او نالی پیخانی مردم ما از منی نالی کسته بغلی خانه کسته کانال جور کرده ریزه ندی کسته جور کرده ریزه نالی کسته جور کرده او زمانی نالی ما اوای تمام میلگی کسته منی نالی اوپن است کلا خب این شما خودتون خبر وار چند دیر بعد کسته او نالی کسته بند میشه وارش قز او میلگی کسته دبلی رود ما حال شما خودتون خبر پور از ناجوری انواع و اقسام ناجوری هستند حال دیگه مردم که تیر میشن حال مثلا تو بلی رود تیر میشه یک روز کی نالی بنش ناو نالی کی تیر میشه موتورسایکل والا بلی تاو تیت کنه رکشا والا بلی تاو تیت کنه گاڑی والا بلی تاو تیت کنه دیگه شما خودت مشکل نه و خود رو گوی میلگیر میزنه لیکن امروز یعنی شهری که موستی علاقه تو بسیار زیاد بارش میشه بسیار شدید که بارش میشه ام بارش کرو میشه یک قطره او بارش نمیاد او نالی خیلی وشنمنی اما او بارش الله کسه تو دبلی سړک یا دبلی چیزه وشنمنی اینیم که صفایی مطلب یک کسته در نظر ما بسیار کلان کسته غلط بیانی بود خب این حال ما سیمنه گپش کسته اینا مگه مغرب کسته نه تمدن را یاد داشته و نه لایف استایل را کسته در نظر از ما کسته یک غلط بیانی را مایی تر بگم خمالتا ما already جواب شده دوم مثالی زنار دادم که نامطلب از لحاظی تهذیب از لحاظی چیزا کسته چطور بدن لیکن علاوه مغرب پیش از اینکه مثلا شما گپ مغرب میزنین یک بلوک پیش از اینکه اسلام باید پیش از اینکه عیساییت باید پیش از اینکه یهودیت باید پیش از اینکه ادیان الهی باید از ادیان الهی که در پیش کسته اونجا سیویلایزیشن بودن وجود داشتن تهذیبا داشتن شما تمام شما خبر هستین در مصر امروزم کسته شما میگن فرعون قصهش کسته منی قرآن و منی تورات و منی انجیل کسته استوریایش هسته و روم شما همه قصهش کدم منی خود امزی عراق کسته مسوپوتامیا کسته گپش میزنم خود ایران کسته چین کسته یا این شما در منی امریکا کسته مایا مطلب سیویلایزیشن از نا کسته شما تو کنی یو ادیان است که ادیان الهی الانیه ادیان الهیت نیه ایت مطلب تعلق شده چیزنیه نه د یهودیت نه د اسلام نه د عیساییت نه د اسلام است لیکن اونا کسته از خود سیویلایزیشن داشته این دعوانه که مطلب مغرب کسته نه تمدن داشته نه لایف استایل داشته و اونا کسته از مسلمانان یاد گرفته در نظر شما همین روز امی مردمای مسلمان اونا کسته لایف استایل خاص کجا یاد میگیره شما ما قضاوت د دیست شما میدم بس خب دیگه کسته چیز مگه بنیادی ساینس یورپ 100% یعنی 100% از اسلام گرفته شده 100% ما دوباره گم مگه بنیادی ساینس یورپ کسته 100% از اسلام گرفته شده خب ما دوباره کسته مقصر کسته دوباره برای شما خود شما از پیش گفتم که از بیولوژی و کیمستری و فیزیکس و میت و استرونومی که تو فلکیات مگی
تا مثلا کسته آرکیتکچر و تا آرت و تا لیتریچر و تا تاریخ نویسی و تا مطلب کسته درامه نویسی و تمام از این چیزا کسته اینا از یونان شده اور کسته روم کسته اور مزید کسته ترقی ده باز وقتی که مسلمانا مطلب یک حصه از نار که گرفت اونا مسلمانا کسته اونا ترجمه کرد اونا ترجمه کرد او زمان کسته روم چرکی شکست خورده بزمزو خاطر کسته برای یک دور کسته دور جاهلیت اونجا کسته مایه قرون وسطایی جهالت مایه لیکن از او بعد کسته اونا دوباره از منی تراجیمی نه صرف از منی ترجمه‌ای که از منی عربی کردن از اسلام گرفتن بلکه از کونه لکایایی که از منی لاتین بودن از اونجا مشترکه صرف از اسلام نه مشترکه یعنی چیکار شدن مثلا کسته علم یک زمان د مغرب بوده بعد از بعد کسته مای د منی مسلمانا اونار کسته کم نگانه کم منیش امپروومنت مره باز واپس کسته د گیر مغرب مای او ټیم کې د پیشی مسلمانا است او بسیار کم دورانیه بسیار یک مختصر و کنتریبیوشن مسلمانا او قزنیه بسیار کم است گیر متا مو درو غړبازی نو خلیده گبه دیگه لیکن اگر مو حقیقت در تو کنی اول نه کنتریبیوشن که مغرب داشته بسیار کلان یعنی بنیاد ششتن دور مسلمانا که مای د تروی ترجمه ها که است اینا منیش کم چوم اضافه مون و واپس پیش مغرب رو فول تیزی که است ترقی میده واپس شي دیگه یعنی مطلب اینی گپ که است حقیقت ای که است که درو مگه بنیادی ساینس یورپ مسلمانا اش داشته ای از لحاظ تاریخی که است غلط است و یک است کلان تاریخ بیانی ما درو دوباره که است میخوایم گپ که است ریپیت کنم مقصد از من است که ما دفاع مغرب رو کنم ما کسی مسلمانان میسی حاضر است ما خوشحال میشدم که مو یک پر افتخار تاریخ می داشتی لیکن بدقسمتی نیه دیگه مو نمیتونی قد غلط بیانی کسته مو کسته چیکار کنی که مطلب دفاع کست از دین کنی این مطلب یک دفاع غلط است چرا که مطلب مو انگلیزا مطلب تاریخ از نرخ بدلی نمیتونی حقیقت خو مو تبدیل نمیتونه مو صرف کار نه خود بازی میدی یک نسل مو کی پوش از مشته کی دینوانی عالم دین مو کس اونار بازی میدی خود بازی میدی اونار مو بازی میدی و اگر از بازی د دوی خود خو و چند نوجوان اگر مو دل مو خوش میشه د نظر از ما کی چیز بکنم دیگه ما برای شاید کامنتری نکنم بهتره خب دیگه گپ کستم مگه چیز مگه مغرب د جنگ های قومی مور کسته مغرب مور د جنگ های قومی فرقه‌ای انداخت و این تر کسته قد از مو خیانت کرد خب شما از لحاظ تاریخی کسته اینی وقتی که مو مطلب مقصد از مسلمانه ما تاریخ اسلام شما تمامی شما خبر هستین لازمی نیست ما برایشون ریپیت کنم ما شما یک ساده انگل شما خود شما خبر هستین که اکثری مسلمانان 5 تن ماننه مطلب اگر 14 معصوم ماننه نه 5 تن کس اکثری مسلمانان ماننه یعنی منی 5 تن کیه حضرت محمد بیبی فاطمه حضرت علی علیه السلام امام حسن امام حسین علیه السلام صحیح حال شما خود شما خبر نظمنیم زی 5 تن که بنیانگذارای دین اسلام است سوای حضرت محمد 4 دنه دیگه شکست شهید شده شما خبر بیبی فاطمه شهید شده و شما خبر هستین لغتکاری و مشتکری که بی فاطمه خاطر چی شده لغت دروازه رو زده و ده پالوش نونو داشته نونو شکسته من شکم شکسته که فوت کرده از خاطر زخمای اندرونی شکسته فوت کرده شما خبر اندین یک قصه را کی کرده مطلب اینجا خو انگریز خو نبوده نه کم زیاده و حضرت علی علیه السلام کسته 3 دنه کلان کسته جنگا منه که اونا کسته خانه جنگی مسلمان بوده او زمان خو انگریزان نبوده انگریزان فول دور بوده انگریزا خو زمان منی دور جهالت گفتی شما کسته زندگی میکرده خوی جنگار کی شروع کرده جنگار خو مسلمانان هی منی شروع کرده نال مثلا حضرت علی علیه السلام کسته 3 دن خانه منی 3 دن دور 3 دن خانه جنگیشت اولین خانه جنگیشت جنگ جمله که یک طرفش کسته بی عایشه کسته ام المؤمنین یعنی کسته زنی پیامبره یک طرف سربرایی لشکر زنی پیامبر منه که ام المؤمنین دیگه طرف کسته دامادی حضرت محمد منه و اولین ترین مسلمان داماد شکسته و حصه 5 تن کسته دیگه اولنه امامی چیزه کسته که مور کسته یک طرف ام المؤمنین یک طرف امیر المؤمنین شما خود اندازه دین دو لشکر مطلب خانه جنگی مسلمان ها که میشه منیز انگریزا چیز رول داشته شما بر بگین از بعد کسته امام بس حضرت علی علیه السلام کسته نه صرف جنگ جمل بس جنگ نهروان نه که منی حضرت علی علیه السلام است کسته جنگ صفین بخشش باشه حضرت علی علیه السلام منه
که قد معاویه کست جنگ نخو معاویه هم کست مسلمان یم کست مسلمان اون صحابی یم کست صحابی و زوبت چی کست شما خبر هستین که جنگ نهروان است دیگه شما خود شما خبر هستین که اون طرف مسلمان این طرف هم کست مسلمان و حضرت علی علیه السلام که مکشم کست یک در مسلمان مکشم و از بعد کست امام حسن علیه السلام امام حسن علیه السلام کست قد معاویه کست جنگ نه اردوی جنگ شکست منیش مسلمان های منیزی کست کی انگریزا منیزی دیست داشت و شما خبر هستین که امام حسن علیه السلام که زار میدم خو زن چی میده دیگه زن از اون خو انگریزا خو پیسه نداد منیزو خو دوری چیزیز مخ نبود و از امام حسن علیه السلام بعد امام حسین علیه السلام امام حسین هم کست کیش مکشه کی شهید نه یک طرف هم صحابی طرف هم کست صحابیا بدن اردوش کست یک طرف هم لشکر اسلام طرف هم لشکر اسلام اردوش کست منی خو میچسبن امام حسین علیه السلام کست شهید نه اینو منی 5 تن 4 دنیشی که مطلب شهید موشن کست مسلمان ها موشن جنگایی که درون مسلمان ها کست شده دیگه ای کست مگه مور کست مغرب د جنگای قومی فرقه نه د جدید دور اگر تو گپ میزنی ولی دیگه لیکن تور گفته نمیتونه منی تاریخ اسلام اکثر جنگای که شده و مسلمان ها کست منیخو د منیخ کست کده او زمان که مطلب این مغرب و چیزا کست د منیش کست وجود نداشت خب بس برای که مثلا نشوف د کیار مسلمان ها کست منی ساينس اول خو مگه من یورپ کست 100% کست ساينس را کست از مسلمان ها کست یاد گرفتن یاد دوزی کردن بس از بعد کست برای ثبوتی که مطلب کردار مسلمان ها من ساينس کنه نام یک مسلمان ساينس دان را کست میده و نام از مسلمان کست نامی کی میده نامی خواجه نصرالدین توسی کست میده ما اینچ کست چرکی از این تعلق قد انگریزا کست زیاتر نسبت چی تعلق شده مردم از موست بزمزی خاطر ما میخوایم ما خبر شما درباره خواجه نصرالدین توسی شما خبر هستین لیکن ما یک انگل دیگه اش کست میگم که مطلب اینجی کست از لحاظ تاریخی چیکار نکی برای اینکه نشو بده که مو مسلمانان کست منی ساينس کست چطور کردار داشته کردار خواجه نصرالدین توسی کست موگه منی فلکیات کنتریبیوشن از موگه و ایران موگه که فرض مثال کست خواجه نصرالدین توسی از بس که منی فلکیات کټه کنتریبیوشن داشت همزو خاطر یک حصه ماه کست د نام شکده و شما خبر هستین که دبله ماه کست و یک دنه کریتر کست د نامی خواجه نصرالدین توسی کست ایش داشته دبله ماه خب شما اول ما باید کریتر بگم از بعد ما بگم منی ما کست چند دنه کریتر زسته خب یک دنه ایزو کست د نام زیشته کریتر کست چیز را مگه مثلا کست یک کوه خو کو آتش فشانی که مشمو شیخی کو کست اور کست وړاو نه بس دو جایش کی ممنه یک دنه کډولی ممنه کډولی اونو کډولی کست کریتر مگه یک رنگی دیگه ایم شک مثلا سنگ آسمانی باز بال بلی زمین کې مو پر یک غلانی سی زور کست بال کنه وړاو کنه د تایزو کست دنه کټه کډا میله بعضو قادو کړهو قص کټای کې د بنی زو او پور مشه لیک جوړ مشه کرتا جیل جوړ نه باز خودم خبر هستن که ما کسته و کست از خود اتمسفر نداره نه از خود اتمسفر نداره باز امزو خاطر اوجی که سنگای آسمانی که بلیزو که میلگه اکثر کریترز کسته مطلب شروع که آتش فشانی بوده یک زمانی که مطلب ما اکتیو بوده سرفیس شی جیولوژیکلی اکتیو بوده از والا کریتر یا آتش فشانی هم داره لیکن اکثر کریترز که اونجا جور شده از خاطر سنگای آسمانی سنگ شهاب که ما میگی او کسته که ماده یا میتئورایتس که شما میگین اونا که ماده میتئور یا میتئورایت او کسته که مای د سرفیس ازو که میلگه سرفیس کسته بال نه بس چیکار میشه که مثلا د جای کسته کډولی میله خب چندنه ایتر کسته کریترز است بله ما کسته از 500 میلیون کسته زیاد کریترز است از 500 میلیون 1 میلیون نه 2 میلیون 1 میلیون شما خود خبر هستین 10 لگرم کنه با شما خبر هستین که 10 میلیون کسته 1 کروڑ میشه خب بس اینچ کسته 500 میلیونه یعنی 50 کروڑ کسته کریترز است یک دونه زو کریترز کسته د نام خواجه نصرالدین توسی داشته چرکی اگر تو گفتی یک حصه مار د نام خواجه نصرالدین توسی شته مردمان تر سوچ نه خو یک کلان حصه مار کسته نه یک دونه کریترز کسته د نام داشته و یم کسته بسیار خوب است خوب دیگال ما کسته خواجه نصرالدین توسی کسته چیکار کرده د منی فلکیات کسته اول کسته باید اور ما کردار شمو کوم مزوبات کسته بس ما
یک حسیش که مطلب آقای احمد کاظمی کسته نگفته، ما خبر نیم چرا نگفته ور کسته ما بگم تعلقش کسته قد مردم از موسته بزمزو خاطر کسته و حسیش ما کسته لازمی خیال کردم که کرکشن کن میگه نمیگم کرکشن مطلب اضافه کن از لحاظ تاریخی لحاظ کسته چرا که یک برای مردم از مو یک بلوک مردم از مو کسته د مغول والا حصه تاریخ کسته فخر منه بس مطلب مو یک در مسلمان ساینسدان بگیری فخر کنی لیکن حصه تاریخی که در مردم از موسته ور کست مو فخر نکنی الان که او کتر رول داشته منی زندگی خواجه نصرالدین طوسی منی کامیابی زو منی فلکیات کی کنتریبیوشن داشته خب خواجه نصرالدین طوسی کست منی فلکیات چیز داشته منی استرونومی کنتریبیوشن از او کست ور مگه طوسی کپل یا کست اگر مو بگید طوسی خنام خود نصرالدین طوسی است جوڑه کست مو کست جوڑه در اردو میگه مطلب لیکن شما معنیش مفهم دیگه طوسی کپل چیز است یک جیومتریک تکنیک است که در توی زو کست تو بیسیکلی یک لینیر خط را کست تو حساب شروع منی لیکن در توی چیز که مطلب توی دودن دایره کست که تو جمع منی منو که بدلی که موشه بازمور کسته در توری سم زور کسته تو چیکار نکی یک حساب منی که مطلب یک لینیر حرکت را کسته او را حساب منی خب این جیومتریک تکنیک مثلا چیز اهمیت داشته اهمیت ازوی بوده که در بنیاد نمزی کسته از او بعد چه مطلب کنتریبیوشن در بنیاد ازی کسته دیگه فلک یاددانا که ما امور کسته است پیشرفت نه تا دور کوپرنیکس کسته اینا میتونم دیگر پلانتس کسته که مو که موگی منی منظومه شمسی منی امزو کسته که موگی گرد ماه که چکر مخرب پلانرز کسته مور کسته تو دایره ازنر کسته تو برابر حساب نی چر خودشم خبر استن که سیاره کسته اونا نه صرف گرد خود چکر مخرب بلکه گرد روزم کسته چکر مخرب بازو مطلب یک متمتیکل تکنیک داشتن یک جیومتریکل تکنیک میله که مطلب او دازو مسائل کسته کنتریبیوشن منه مثلا بسیار کلان کنتریبیوشن است و دوم کسته توصی کسه الخانت تیبلز داره الخانت شما خبر استن ما از خاطر اینی حصه تاریخ گفتم که هیچ چیز هر کس ذکرش نمیشه دیگه او الخانت خو نام شما خبر استن که حکومتایی که مغولا که داشتن اونها کس در نام خانت هستن اونها مختلف خانت کس داشتن بس الخانت کسته او مغولا رو میگه که اونا کسته در منی علاقه ایران کسته اونا حکومت میکرده بس الخانت تیبلز رو کسته برون گوگل کن تو کن در نظر ما کسته بریشم کسته اینترستینگ است خب اینال کسته اوی سیش که در مردم از مو است تعلقش که مطلب موبایلش چیز بگیری است که شما خبر استن خواجه نصرالدین طوسی از خاطر از توس میگه توس یک شهر بوده نزدیک مشهد کسته مزمزو خاطر کسته نام توسی میگه خواجه نصرالدین طوسی کسته فارس بوده شیعه بوده باز مطلبی کسته برای خاندو دیگه شما خودشم خبر استن نشابور مورا از نشابور بعد کسته بغداد مورا خب بس دبا اینش تا کسته مطلب یاد میگیرم و منی نشابور کسته یک دنه ازی کټه صوفیای و زمان کسته بوده دیگه قد از صوفی کسته ملاو موشه دیگه او فریدالدین چیزا کسته نام شسته فریدالدین عطار نشابوری شما خبر استن یک دنه صوفی بوده بس خواجه نصرالدین چیزا کسته او دور بوده او زمان که مغولا د عروج خو بودن و اینا کسته هر طرف کسته حمله میکردن بزمی خواجه نصرالدین که درو میخانده مطلب درو کټم شده مغولا کسته حمله نه و یک از او حملاورا کستن نوسه چنگیز خان است در نام هلاکو خان کسته شما خودشم خبرن بس او زمان کسته خواجه نصرالدین طوسی کسته نه صرف استادیز کسته از بغداد مکمل کرده ده یه ماده ده برای اسماعیلیای نظری که اونا کسته ده چیزا داشتن قلعه الموت کسته شما خبر استن قلعه الموت کسته یک از مشهور قلایز نبوده که تسخیر ناپذیر بوده دیگه یک گلوک مردما کی بلیش تیگم کده اونا ناکام شدن بسیار کامیاب چیزا بودن شما خبرن که حشاشین یا اساسینز که از انگلیس میگه از منیم زون چی کسته ماده بسیار طاقتور مطلب بسیار امپکتفول کسته دوری چیزا بوده دوری اسماعیلیا کسته بوده بس ای کسته خواجه نصرالدین طوسی کسته اونجا مور د منیزو قلعه کسته بوده مطلب ولنه علمی کنتریبیوشن ها کسته د منی اسماعیلیا مکده لیکن خودشم خبر چر که اسماعیلیا کلو بلی چیزا میندختن کلو مطلب ټیک مکدن می گبی حشاشین را که ما درو گپ شمیزنی بزونا کسته خودشم خبرن که مردمار مکشته دیگه مطلب می تارگتید ولا اونا که مردمایی که مخالف شده
و از خاطر مغولا دیگه خودشون خبر هستن که از خود یک پالیسی داشتن که مطلب مو یک طاقت بنی دنیا صرف حکمرانی از مو باشن دیگه حکمرانی که است اونا کس قبول نداشتن بس چرا که اینا کلو نامنی میندختن باز اونا مای بلی قلعه اسماعیلیه کستم لنا و قلعه الموت رکسته که از اسماعیلیه بوده او رکسته هلاکو خان کسته قبضنه و قلعه رکسته خراب منه لیکن خواجه نصرالدین توسی رکسته هلاکو خان کسته نمکشه بلکه او رکسته قد خود میل یعنی مطلب ایر ما چری تاریخ رو میگم از خاطر زی میگم که هلاکو خان مردم چقدر نگاتیو میگن شما خبر چقدر بلیش سنه اینا میشم یار مو خاص طور پر مردمایی که از ایران است اونا میگم مو عربا است اونا میگم مو من علم قصر قدشت ایتر دشت هلاکو خان ماد مرکز تبا کدی طریقه تو خیلی نگاتیو پروپاگاندا که اینجا میشه و شما خودش خبرن که ما خواجه نصرالدین توسی قلعه الموت رو میگره از لحاظ فوجی لیکن خواجه نصرالدین نمکشه بلکه ورکسته مایره منی دربار کس هلاکو خان بس از بعد کس نه که بله نشابور لنا لیکن فرید الدین عطار نشابوری که استادی توسی بود کسته اور کسته اینا مکشه یعنی مثلا چرکو صوفی بود صوفیا کسته خودشم خبرن که عملی کار نمونه خودشم خبرن که از خود یک خانقاه داره منی امزو دیگه یک ذکر مونه و دانس مونه و چیزانه بس مغلا کسته پرکتیکال آدم بودن تو نه خوی نیش ساینسدانه کسته نگاه کو آرتیست کسته نگاه تاجر کسته تو نگانه اهم ریلیجیس اسکالر مطلب تو نگانه عالم دین تو نگانه لیکن تو نه کیاری ملنگه یکسته خود ملنگینه بس شره مونتینه و زمزو خاطر الان که استاد بودال خودی خواجه نصرالدین توسی که پیشی فرید الدین عطار نشاپوری که ماده بودم امپرس نمیشه چرا که مطلب رجحان از اون طرفی خانقاه و طرفی از اون چیزا بود بس خواجه نصرالدین توسی که رجحان چیز زیادتر که طرف ساینس طرفی مذهب الهیات هم بود دیگه چیزام که کانتریبیوشن داره لیکن فلکیات که اور که زیاد چیزن و زمزو خاطر هلاکو خان که خواجه نصرالدین توسی قد خود گرفته قد از یک جای کی بوده وقت که نابل بغداد مرملنه و اون که خلیفه مسلمانان شما خودشون خبرن خلیفه را اونا در نظر از ناکسته بدشگونی بوده مثلا اگر تو سرداری گو قوم بوده گو کس که منی قوم خود معتبر بوده اونا کسته بدشگونی خیال میکرده که اونا کسته تو خون چر کسته بیندختی نام مثلا گفته ای کسته بدنصیبی میره بازم خاطر د جایزی کی قد تلوار گردو مردوش مونتی کنه نارمالی کسته انزول بوکش شیر منی قالین کسته شیر لپیډ نه خلیفه منی قالین لپیډ نه غزبرم که بلیش کسته گوڑا بور تا که مطلب اینترنل بلیډینګ کنه تا خون ریزی اندرونی کنه زواله کسته شیر موکشه استقوش کسته نرم منه چیز زمانه د جایزی کی چیزا کنه خب مرتب به هر حال اونا چیزیش بده از بعد خواجه نصرالدین توسی کسته بس د مغلا کسته مو زمان که منه مطلب عراق که میگرن بزی کسته مور زیارت کربلا مور زیارت نجف مور زیارت کاظمین کسته مور دیگه یعنی بس از بعد کسته خواجه نصرالدین توسی کسته هلاکو خان را میره د آذربایجان کسته ای کسته منی موجوده آذربایجان ما درو گپش میزنم منی زو کسته برای زو کسته یک دانه ابزرویتری کسته جور نور کی مو چیز مگه نه کسته د چیزه کسته برای فلکیات یک خوب لفظی فارسی کسته اینا برای زو کسته در به هر حال اور کسته د انگلیسی کسته اور کسته ابزرویتری مگه بزو کسته د نام مراغه کسته برای زو ابزرویتری جور نه المانی ابزرویتری ای خو آقای شیخ احمد کاظمی کسته ای خالی مگه که مطلب توسی کسته تر منی فلکیات کسته کنتریبیوشن داشت دیگه ناری کنتریبیوشن از کجا آمد کنتریبیوشن تمات که او هلاکو خان برای یک دانه بسیار کلان ابزرویتری جور که منی زو کسته و زمان خودم خبرم که کتاب که لکایمشته قدیست لکایمشته قلمی نسخه کسته داشتن مردم باید قدیست لکای کرد منی زو کسته 400 والیم کسته یعنی 400 نه بخشش باشه 4 لک کتاب کسته کار چیزی زو داشتن لایبرری زو کسته داشتن و منی زو کسته جدیدترین آلاتی که مطلب دو زمان وجود داشته اونار کسته میره ساینسی والا کسته آلات که داشته منی از او ابزرویتری کسته میره و ساینسدانای مسلمانان هم میره کسته اونجا جمع از قلم روی که داشتن مسلمان ساینسدانان هم کسته جمع از چین هم کسته چرکونا چین هم کسته دختر اونار کسته میره اینار کسته مشترکه منی از ابزرویتری کسته اینی اینج کسته همکاری دو مختلف سیویلایزیشن یک طرفش کسته مسلمانای دیگه طرفش کسته چینایی ساینسدانا قد مسلمان ساینسدانا اردوش کسته منی از ابزرویتری اونا یک جای کی کار نه امزو خاطر
یه مشترکه ساینسی کار که اونا مونه من فلکیات کنتریبیوشن از نه از اونچ که شروع میشه ای که مطلب تو بگی خالص اسلامی چیز است ای که یمزو علی که تو مطلب چینایار که یا کردار از نار یا کردار ساینسدان از نار که نظر انداز کو و ای که مطلب تو گبی هلاکو خان نزدی که هلاکو خان بریزنا بسیار کلان ابزرویتری جوړ کړو هر ماډرن اکوپمنٹ کې ودون چې جمع کړو بس کتابخانه کلان بریش جمع کنو اونار تنخواه بدی وسایل بدی بس مطلب شسته که تو رولی هلاکو خان یا رولی حکمرانای مغول رکسته منی ترقی فلکیات کسته یا منی ترقی ساینس کسته او چیزی که مسلمانان تانا د سینی خمیزدم نه مو صرف کده یعنی کسته غلطه تو خنج کوست مو کنتریبیوشن مغولار نظر انداز کده حکمرانای مغولار مو کسته کنتریبیوشن چینایی ساینسدان چینایار کسته مو کسته زغول درو پس منی د نظر زما کسته ای کسته ناانصافی است و د بنیاد کامیابی انمزی ابزرویتری کسته از بعد کسته اولوغبیک که مثلا یک دنه دیگه مغول حکمران است و بس د سمرقند کسته میتر یک دنه ابزرویتری جوړ تو نه خو اینچ کسته نه ترقینه مترنا کسته الخانه ټیبلز مابلز کی جوړ منه مطلب منی میتھمیټکس و منی فلکیات و د منی میډیسن کسته نه مثلا ترقی از نار کی میگره وزنا کسته گرستخانه یا ابزرویتری دی کسته نه د سمرقند هم کسته جوړ پس توخ دوستا کسته ما ایر بگم ای کی مطلب تو بگی 100% ساینسی ترقی کسته صرف یک مردم داشته یا مردمای یک عقیده کسته داشتن ای کسته غلط بیانیه ای کسته در نظر از ما کسته ناانصافی است و مردمایی که وجود اون شیشته اگر تو خیال کنی مارچ گفتم اونا باور نه در نظر از ما است که تو بخشش باشه ما لفظ میگم تو خیال نی که اونا احمق است یعنی ما اونا کسته بازی داده میتونه اونا قصد بیوقوف است که مارچ گفتم اونا کسته یاد میگیره در نظر از ما کسته صحیح نبودم خاطر ما اول بگم که تهذیب از ادیان الهی که در پیش تهذیب بوده از ادیان الهی که در پیش ساینس بودن تاریخ نویسی بودن آرتس بودن آرکیتکچر بودن تمام شو بودن و مردم کسته غسل خانه داشتن پیخانه داشتن صفایی داشتن دوایی بودن مدیسن بودن هسپیتال بودن و مسلمانان کسته یک کنتریبیوشن از نایب بوده که اینا کسته ترجمه مونه و منیز نه کسته کم کنتریبیوشن داشتن لیکن علاوه مسلمانان کسته دیگه چیزام کسته منی مسلمانان کسته کردار داشتن و او مردم بودن که مثل مغولاوری که اونا کسته مختلف سرزمین از ناچر که از بست که کلان بودن اونا مردم از هندوستان بیرو از چین بیرو از چیزا بیرو بریز نکسته ساینس لیب و چیزا کسته جور کن اگر اونا وحشیم بود خالی مردم کسته مکشت نه خالی هرچی کتاب اینا نمیگم مطلب کتابو هر درم د لایبرری هر در دادن هرچی قص کی ساینسدان است اونا کسته کشتن هم خاطر مسلمانان کسته شکست خوردن یا مسلمانان کسته منی ساینس کمزور شدن یا این شدن اینا کسته غلط بیانیه تاریخی حقایق کسته نمیشنم حقیقت است که مغولا کسته منی دنیای ساینس برای تاریخی ساینس برای چیزا کسته بسیار خوب گرانت فراهم کردن نه کسته فندینگ کردن ساینسدانان یک جایی کردن از مختلف اقوام کسته و اونار کسته بسیار کلان کنتریبیوشن داشتن نه صرف برای که ساینس ترقی کنه بلکه ساینس کسته از منی چیزا کسته از منی مسلمان دنیا کسته از منی چین کسته یک بلوک ساینسی و تکنولوژی چیزا اینار کسته د منی مغرب بیره مسلمانان اونا از مسلمانان یاد نگرفتن بلکه اینا کسته رول مغولا بود که این چیزا کسته منتقل کنه بیره کسته د یوروپ کسته بیرسنه اگر کسته یوروپیانیزم کسته مانه اینی مثلا چندان تاریخی حقایق بود که ما کسته پیش شمیشتم دوستا اگر شما قد از ما اختلاف منیم خیال نه که ما گو جای غلط بیانی کدوم یا گو حصه تاریخ ما صحیح نگفتم برای کرکشن چی ما حاضر هستم شما میتونین غلطی از مرکز نشاندهی کن یا مطلب شما یگو چیزا کسته داشته باشین مطلب شما گوشش که مطلب سپیش از ما میشه باشه شما میتونین منیزی کنتریبیوت کنین د نیکست انشالله کسته ما کسته درباره از سوالار کسته شروع نیکست تو ویدیو انشالله ما کوشش کنم که جواب از سوالار کسته بیدم کسته که آقای احمد کاظمی دوانه که اونار کسته کس جواب شرکسته نداره یک بلوغ از الهیاتی سوال است مثلا کسته لیمیتیشنی ذهن انسان کسته لیمیتیشنی چیز انسان نشون میده علم انسان نشون میده لیکن باز اینج کسته تو میگی خو چرک انسان ذهن محدوده و سوالا انزیال است میگه خو انسان چرک ذهن محدوده مخش کسته محدوده پس همزی خاطر پیش است دو انتخاب یک جهالت در مقابل دیگه جهالت
توی جهالت انتخاب نی ای جهالت انتخاب کنی. بس جواب از او است که لازمی نیست که تو یک جهالت در مقابل دیگه جهالت تو ترید کنی. تو میتونی که است بنیاد خورتو بلی علم داشته باشی. موقعی که تو میگه مو چیزی که انسان خبره، موقعی که مغز انسان خبر، ما صرف بلی امزی که است بروسه نم دجایزی که ما یک چیزی که ما خبر نیم ما که است بگم خو چرا که ما خبر نیم پس ما دیگرم خبر نیستم، بس ما چوایس دارم ای بی خبری رو بگم یا ای بی خبری یا ای جهالت رو ما بگم یا ای جهالت بگم. او که است ایسیزی ویدیو نه چرا که بس ویدیو آلردی دور دراز است. انشالله که است من نیکست ویدیو شما باز که است میگم قدم جواب از سوالا که است خیال قبل نگر روستم تو غن روستم خوش اگر شافتم تو نشافتم خوش جان تشکر.